هتل بلدی یا کافه بلدی یکی از با ارزش‌ترین ساختمان‌های دوره رضاشاهی بود که در پهلوی دوم تخریب شد. امیر بانی‌مصر هستم، نویسنده و دانش آموخته معماری. امروز میخوام در مورد داستان شکل‌گیری کافه بلدی یا هتل بلدی توضیح بدم و بگم چه عواملی باعث شکل‌گیری این کافه بسیار مهم دوره رضاشاهی شد و چه عوامل دیگه هم باعث تخریب این ساختمان به نظر من بسیار با ارزش با سبک نوکلاسیک اروپایی شد. ساختمان بلدی میشه گفت در سال 1311 در پارک بلدیه که حالاش بعدن شد پارک ولیعهد و حالا پارک دانشجو ساخته شد. همون زمان مهندسین در حقیقت یا آرشیتکت های بلدیه تهران شخصی به نام میسیو فرد که من فکر میکنم در حقیقت فردینانده چون مخفف شده و حالا این موضوع رو بعدا بیشتر توضیح خواهم داد. ایشون با یه طرح اروپایی این ساختمون رو در همین سال اجرا کردن و همون زمان هم در روزنامه بسیار تاثیر عظیمی داشت. اون چیزی که ما از مفاد این اطلاعی که همون زمان بلدیه در روزنامه چاپ کرد میبینیم این که یک مهمونخونه است که در سطح مهمونخونه‌های اروپایی یک سالن دنس داره، یک سالن رقص، رستوران، کافه و بار و از عوامل دیگه این ساختمان اینه که یک سالن میشه گفت آینه کاری داره که حالا خواهم گفت که چقدر تحت تاثیر هنر دوره قاجار و پهلوی بود. این خیابون در حقیقت این مهمانخونه بلدیه در یه باغ زیبایی است که گلکاری شده و همزمان با همین عمارت یه 10 ساختمان دیگه هم ساختن، یه 10 میشه گفت 10 دستگاه مهمانخونه دیگه هم ساختن که اون مهمانخونه ها برای اجاره افراد در نظر گرفته شده بود. همچنین پذیرایی رسمی از مهمانهای خارجی هم در این امور قرار می گرفت و در نهایت تحت نظر بلدیه تهران بود. من یه توضیح مختصری در مورد چرا این باعث شکل‌گیری این عوامل در حقیقت دست به دست هم دادم و هتل بلدی رو ساختن. هتل بلدی طبق اسنادی که از وزارت امور خارجه باقی مونده همون زمان میگفتن ما یه جای خوبی نداریم که اگر از مهمانهایی برای از کشورهای خارجی برای دولت میان ایران با میزبانی دولت در حقیقت میان ایران ما جایی نداریم ازشون پذیرایی کنیم و در نتیجه اولین فکر ساخت هتل بلدی جایی بود برای پذیرایی از مهمانان خارجی دولت. ولی همزمان با اون یک نوع نیم نگاهی هم به قشر تحصیل کرده عمدتاً داشتن که اونا بتونن از این فضاها استفاده کنند. این ساختمون در حقیقت یک مجموعه بود که هم فضای جنبی مثل کازینو و سالن رقص و خیلی چیزا داشت و سالن پذیرایی. همزمان به اون 10 تا ساختمون دیگه هم داشتن که به عنوان مهمانخونه عمل میکردن. این ایده بعداً در هتل دربند اجرا شد، یعنی یک ساختمان اصلی در هتل دربند ساختن با 8 تا ویلا. در حقیقت الگو برداری شده بود از هتل بلدیه شهرداری. همون زمان در اطلاعیه که پخش کردن و در حقیقت در روزنامه ها آگهی کردن توضیح دادن که این یک جای بسیار خاصیه. حتی نوشتن که 2 شب در هفته مثلا سالن رقص دارن، دنس دارن و قوانینش هم حتما با لباس مشکی بیان و لیست غذاهایی که داده بوده. همونطوری که بهتون گفتم بیشتر اینجا به قشر روشنفکر تحصیل کرده و مهمانهای خارجی داشت سرویس میداد. همون زمان در سال 1313 به تالار آینش رو میشه گفت تبلیغ کردن که اگر افرادی میخوان جشن بگیرن یا موارد دیگه بیان تو این تالار، در حقیقت تالار آینه. تالار آینه اوایل در خدمت دولت بود، همونطور که بهتون گفتم اینجا تولیتش یا در حقیقت ریاستش با بلدیه تهران بود، ولی رفته رفته اون هزینه هاش در حقیقت باعث شد که خود بلدیه تهران به فکر میفته که این رو بده به بخش خصوصی و هر زمان که خودشون لازم داشتن بتونن از فضاش استفاده کنن، ولی عمدتاً زیر نظر بخش خصوصی باشه، به خاطر اینکه هزینه‌اش خیلی بالا بود.
آرمارم از سال 1313 به بعد این سالن اصلی این مجموعه که حالا بیشتر تو معماریش توضیح خواهم داد اختصاص پیدا کرد به مراسم عروسی در حقیقت افراد تحصیل کرده یا اون قشر مرفه جامعه. همون زمان هم بیشترین اطلاعیه ها در مورد همین سالن تالار آینه تو روزنامه میمد که مثلا آقای دکتر با خانم دکتر مثلا مراسم ازدواجشون رو در اینجا برگزار میکنن. یک نوع میشه گفت که پرستیژ اجتماعی هم داشت و تا حدودی البته تا سالهای بسیار دور هم مردم عادی اصولا اینجا نبودن، عمدتاً در حیطه قشر تحصیل کرده، قشر مرفه و دولت مردان بود. از نظر ساختمون من توضیح بدم در مورد لندسکیپ و خود ساختمون کجا قرار میگرفت. این ساختمون میشه گفت این تقاطع بین شاهرضا و پهلوی است. حالا میشه گفت خیابون انقلاب و ولیعصر که این پارک بلدیه بود، همونطور که بهتون گفتم بعدا شد پارک ولیعهد و دانشجو. این میشه گفت قدیمی ترین عکسایی است که ما از چهارراه پهلوی اون دوره یا چهارراه ولیعصر امروز داریم و این عکس به داوری من باید قبل از ساخته حتی هتل بلدیه گرفته شده باشه، به خاطر اینکه خیلی تغییرات اینجا صورت گرفت که من توضیح خواهم داد. اولین اینکه در ورودی پارک که اون موقع پارک بلدیه بود هنوز ساخته نشده و یکی از درهای زیباست، حالا بهش خواهیم پرداخت. و این نرده ها بعد از ساخت هتل بلدی، یعنی قدیمی ترین تصویرهایی که ما از هتل بلدی یا کافه بلدیه داریم، این نرده های حفاظ خیابون هم تغییر پیدا کرده. اینا باعث میشن که فکر کنیم که این عکس کمی قدیمی تر باید باشه. فکر کنم به داوری من حوالی 1306 7 باید گرفته شده باشه این عکس. این ورودی مجموعه بود با یک سردر و در بسیار زیبایی است که هم نگاهی به هنر قاجار داره و هم نگاهی به تزیینات دوره رضا شاهی با در حقیقت عوامل تزیینات آهنی فرسروجاهای دوره قاجار یا آرت دکو و یا حتی آرت نووهایی که در دوره رضا شاهی بسیار باب شد. من یه خود حالا بیشتر توضیح خواهم داد در مورد این سردر. خود ساختمون در حقیقت در بخش جنوب میشه گفت غربی این پارک قرار داشت، رو به خیابون پهلوی که حالا ولیعصر میشه. جلوش یه باغ بسیار بزرگی بود که عمدتاً پذیرهای بزرگ و مجالس عروسی در این پارک برگزار میشد که اون زمانی که اینجا رو اجاره میدادن برای مصارف شخصی. و این اون منطقه‌ای بود که اون 10 تا مهمونخونه رو ساختن که در قسمت شمالی پارک بود و بخشی از این ساختمان ها هم در قسمت شمال غربی این مجموعه شکل گرفت. این هم نمونه عکسایی از اون 10 دستگاه یا 10 ساختمانی است که عمدتاً کارکرد اجاره برای مهمونخونه داشت. عکسایی که از اینجا مونده یه جورایی نشون میده که چگونه عوامل غربی و عوامل شرقی با هم تلفیق شده. این ضلع جنوب میشه گفت در حقیقت جنوب این ساختمونه، در حقیقت جنوب غربی این ساختمونه و نشون میده که بالا یک رواق بسیاری است که عمدتاً این بخش بال جنوبی تزیینیه، بال شمالیش هم عین همین تکرار انعکاس همین موضوع بود و با فضای سبزی که اطراف هستن و میز نیمکت هایی که همونطور که بهتون گفتم اینجا برای مصارف اجاره ها برای مجالس شخصی و عروسی ها به کار میرفت. این عکس 1314 گرفته شده و اون چیزی که خیلی جالبه این افرادی هستن که اینجا نشستن که اینجا ما یه عکس هم از همین افراد داریم. این عکس قطعاً قبل از دی 1114 گرفته شده، چون در 17 دی 1114 بحث کشف حجاب بود و خانم‌ها باید این با چادر نمیتونستن دقیقا تو ملأ عام بشن و این قطعاً عکس قدیمی تر اوایل 1114 گرفته شده و نشون میده که چه افرادی در حقیقت هنوز تو اون فضایی که اینا تعریف کرده بودن استفاده میکردن. این عکسایی است که حدوداً میشه گفت تا حدودی اوریجینال، نزدیک به زمانهای ساخت این بلدی است. معدود عکسایی است که از فضای داخلی از اون تالار آینه داریم، چون اینجا یه بخش از این
تالارینه تزیینات ایرانی بود و به معماریش خواهم پرداخت. و جالبی اینجا بود که برای اینکه شهرداری بخواد اون هزینه هایی که این ساختمان داره جبران کنه، سعی کرد که مراسم اسب دوانی یا مراسم گره‌کشی لاتاری رو اینجا برگزار کنه و همونطور که بهتون گفتم یه دوره هم اجاره دادم برای مراسم عروسی. مسابقه اسب دوانی در میدون جلالیه تهران برگزار میشد. میشه گفت حالا میشه پارچه یک قسمتی البته از پارچه لاله که اون موقع پارچه فرح بود و جوایز رو سعی میکرد شهرداری اینجا در حقیقت اعطا کنه که یه جای این فضا رو به مردم معرفی کنه و بخش عظیمی از افرادی هم که اینجا میمدن برای گره‌کشی های کازینو و لاتاری بود که یه جایی گفتم این ارتباط رو با مردم عادی تا حدودی بتونه برقرار کنه که البته خیلی طول کشید. عمدتاً هم که مرفه از اینجا استفاده میکردن. همونطور که بهتون گفتم این در زیبای این ورودی پارچه بلدیه است. این تقاطع بین شاهرضا و پهلویه که انقلاب و ولیعصر امروز هست. این تزیینات آهنی داره، همونطور که بهتون گفتم نیم نگاهی به تزیینات آهنی دوره قاجار داره ولی با فرم‌های بسیار ارگانیک که تا حدودی نشون دهنده سبک آرت دکو یا حتی آرت نوو اروپایی است. این موقعیت زمین سایت را نشون بده که اینجا خود ساختمان قرار داشت و معماری این ساختمان از تلفیق دو عنصر یا دو ساختمان بسیار مهم غربی شکل گرفته که عمدتاً تو این دوره خیلی روش تاکید می‌کردن. اولین ساختمان مذبحگاه یا قربانگاه زئوسه. این ساختمان این سایت البته این ساختمان حالا در ازمیر ترکیه قرار گرفته. این فرم ساختمان که یه یو شکلی است که خودش رو به فضای باز ارتباط برقرار میکنه خیلی در معماری غرب مورد استفاده قرار گرفت. با فضای روتوندا یا فضای دایره مرکزی ویلا روتوندا یا آندره پالادیو تلفیق شد و در نهایت معماری بلدیه یا کافه بلدیه تهران رو شکل داد. از عوامل مهم معماری تلفیق دو تا حجمی است که حجم میشه گفت جنوبی یا معذرت میخوام حجم غربی تا حدودی حجم پره که روتوندام توش قرار گرفته و حجم شرقی این مجموعه اون فضاهای رواق مانند و فضاهای باز رو در بر میگیره. این روتونداست یا فضای گرد مرکزی است که معروف بود به تالار آینه و این میشه گفت فضای باز ساختمان به سمت شرق بود به اون پارکی که عمدتاً هم برای مراسم ازش استفاده میکردن با چیدن میز نیمکت و فضای دیگه ای. این پلان میشه گفت از اوریجینال کشیده شده و این پلان در حقیقت دوباره ترسیم شده از پلان اصلی است. یه فضای مرکزی روتوندا رو داریم، همون فضای گرد تالار آینه، بعد دو فضای اصلی که به عنوان سالن‌های اجتماعات بود که مردم اونجا میرفتن، یه دوره هم کازینو بود و این فضاها در حقیقت مجموعه این کافه بلدیه رو شکل داده بود که به نظر من یکی از زیباترین ساختمان‌هایی هم بود که اون موقع ساخته شد با سبک نوکلاسیک. این فضای باز جلوی کافه بلدیه است که در انتهای تصویر هم مهمونخانه رو می‌بینید. نمای رو به خیابون پهلوی یا ولیعصر امروز این بخش هم اگر ملاحظه کنید که اینجا دیتیل همون بخشه با نماهای متفاوت، یعنی 4 جهت نماهای متفاوتی نسبت به اطراف داشتن. این میشه گفت یه خورده عکس جدیدتر، احتمال میدم اواخر دهه 20 گرفته شده و به سمت این خیابان پهلوی به سمت چهارراه پهلوی یا به سمت چهارراه ولیعصر فعلی. و اون چیزی که اینجا خیلی مهمه تغییر این نرده هاست. همونطور که بهتون گفتم تصویر سمت چپ قدیمی تره و نرده ها رو بعد از ساخته خود کافه بلدی تغییر دادن و سعی کردن با یک دکوراسیون جدیدتر این نرده ها رو اجرا کنن. اولین اطلاعیه‌ای که در مورد میشه گفت تخریب این ساختمان میشه گفت در روزنامه داریم متعلق به این است که در سال 1333 شهرداری یا بلدیه تصمیم میگیره که
این در این مجمع یه هتلی بسازه که این هتل قرار بود با همکاری کیقوباد ظفر بختیار با یک شرکت خارجی در همینجا ساخته شه و عمدتاً هم قرار بود عملیات اون چیزی که در این اطلاعی اومده به زودی اجرا بشه. من در مورد این هتل توضیح بدم. این هتل میشه گفت ایده اولیه شکلی هتل هیلتون تهرانه. اولین بار اگر خاطرتون باشه تو همین ویدیو هم داشتم توضیح میدادم این بود که وزارت امور خارجه طبق گزارش‌هایی که توش هست ما جایی نداریم برای پذیرایی از مهمانان خارجی دولت. آروم آروم به این فکر رسیدن که این کافه بلدیه کفاف این رو نمیده، باید یه فضای جدیدی بسازن و به فکر ساخت هتل هیلتون افتادن. منتها اون موقع هنوز بحث هتل هیلتون نبود، بحث عمدتاً تو اسناد به اسم هتل بزرگ تهران معروف بود که اولین بار پیشنهاد دادن که همین کافه بلدیه رو تخریب کنیم و به جاش یه دونه هتل بسیار بزرگی با معماری که کیقوباد ظفر با همکاری یکی از شرکت‌های انگلیسی این کار رو انجام بده و همون زمان هم ایده تخریبش رو در حقیقت از نظر کاغذی رو کاغذ بود که طبق گزارش هم که بعدا موجود بود که کیقوباد ظفر اون موقع هم امین شهرداری بود که تصمیم گرفته بودن که اینجا ارزش معماری هم نداره اینو تخریب کنیم و به جاش هتل بسازیم. منتها یه نکته دیگه هم در مورد این هتل توضیح بدم بهتون. این هتل بعدا منتفی شد و در نهایت تبدیل شد به هتل هیلتون، منتها با این فرض که افرادی مثل محسن فروغی و علی صادق و حیدر قیایی هم در طراحی اولیه هتل هیلتون دخیل بودند و بعداً در یک ویدیو بسیار مفصلی توضیح خواهم داد که طرح اونها کنار گذاشته شد و طرح جدید هتل هیلتونی که ساختن و در سال 1141 افتتاح شد متعلق به این معماران نیست، منتها اون لندسکیپ و فضاهای جنبیش رو اینا همون زمان طراحی کردن و معمار انگلیسی که هتل رو هیلتون رو طراحی کرد طرح دوباره براش داد، حدوداً وفادار موند به طرح اولیه اونها. ولی هتل هیلتون فعلی کار از نظر معماری کار این گروه معمارها که بسیار به حال معمارای مهمی هم بودن نبود. اینو من مفصل در مورد هتل هیلتون توضیح خواهم داد. سال 1339 شهرداری تصمیم میگیره که اینجا رو همه ساختماناش رو تخریب کنه و یه پارک بزرگی شکل بده به اسم بعداً هم خیلی معروف شد به اسم پارک بلدیه. در سال 1939 این پارک کلیت که ساخته شده منتها هنوز ساختمان رو تخریب نکردن. در سال 1140 شهرداری به این نتیجه رسید که این ساختمان رو تخریب کنه و یه پارکینگ درست کنه، به خاطر اینکه در حقیقت تو داخل شهر بسیار میشه گفت مثلا پارکینگی وجود نداشت و این اطلاعیه هایی که پشت سر هم میاد حالا خواهیم دید با هم یه جوری نشون میده که شهرهای خودش هم سردرگم بود که اینجا رو میخواد چیکار کنه. یه روز پارکش میکرد، یه روز هتلش میکرد، یه روز مثلا حالا خواهم گفت که بهتون حتی فروشگاهش هم کردن، ولی در نهایت یه نوع سردرگمی براشون بود که یه جای خیلی مهمی تو داخل شهر بود و هر نیازی که احساس میکردن فکر میکردن تو این ساختمان تخریب کنن تو اونجا بسازن. این یه نوع نگاهی بود که این شهرداری برای همه این ساختمان داشت. سال 1141 شهرداری تصمیم میگیره که ساختمان عمارت بلدیه رو در میدان توپخونه رو در حقیقت خالی کنه و خودش بیاد اینجا بشینه که اونم در نهایت 1147 تخریب شد که من یک ویدیو مفصل در مورد این ساختمان دارم، اگه علاقه‌مند بودید میتونید این رو مشاهده کنید. برای همونطور که بهتون گفتم این اجاره دادن اون سالن آینه از اوایل حدوداً سال 1314-15 شکل گرفته بود، ولی شهرداری در سال 1343 دوباره تصمیم میگیره که برای اینکه بتونه درآمدهای خودش رو بیشتر کنه این سالن آینه رو به اختیار مراسم عروسی و ازدواج بذاره که هرچی خواست اینجا مراسم برگزار کنه. سال 1343 شهرداری تصمیم میگیره که همین هتل بلدیه رو تبدیل کنه به یک فروشگاه خاربار فروشی، به خاطر این موقع یکی از مشکلات اساسی تامین خاربار مردم تهران بود که گفتن یکی از جاهای خیلی خوبش هم همینجاست که اینا رو تبدیل کنیم به خاربار فروشی. و در نهایت سال 1346 همزمان با ساخت تئاتر شهر این هتل بلدیه تخریب شد
و در حقیقت یکی از ساختمان‌های واقعاً با ارزش دوره رضاشاهی رو از دست دادیم. با این سیر تحولی که بهتون نشون دادم که از سال 1330 میشه گفت، از اوایل 1330 شهرداری به فکر تخریب اینجا بود که در نهایت موفق شد در سال 1346 اینجا رو تخریب کنه. ممنون از توجهتون. تا من قبل از اینکه این مبحث رو پایان برسونم یه 2 مورد رو خدمتتون توضیح بدم. دوستانی بیشتری با من تماس گرفتن، چه از طریق کامنت چه از طریق ایمیل. بحثشون 2 مورد خاص بود. یکی این بود که من بیشتر در مورد تاریخچه ساختمان ها و سبک شناسیشون بیشتر توضیح بدم. من این مبحث رو گذاشتم برای ویدیوها و مباحث آینده که مفصل به سبک شناسی به خصوص دوره رضاشاهی و پهلوی دوم خواهم پرداخت و در این اوایل کار عمدتاً میخوام ساختمان ها رو معرفی کنم که یک آشنایی نسبی با ساختمان ها داشته باشیم و بعداً در ادامه ما قطعاً به سبک شناسی و دوره تحول این مباحث خواهیم پرداخت. مورد دومش هم این بود که من بیشتر تاکید رو معماری کنم، معماری ساختمان انجام بدم و سعی کنم که بیشتر اونها رو از زاویه معماری در حقیقت بررسی کنم که اینم من حتما تا اونجایی که بتونم این کار رو خواهم کرد. تا اینو من گذاشتم برای سیر تحول معماری ساختمان ها، به خصوص در ویدیوهایی که به سیر تحول ساختمان های دوره پهلوی خواهم پرداخت. عمدتاً بحثمون اونجا معماریه و چون آشنا شدیم با ساختمان ها و در این مدت همین ساختمان ها معرفی شدن، ما بیشتر میتونیم سراغ معماریشون بریم. همونطوری که تو ویدیوهای قبلی هم بهتون گفتم این یک بسیار مبحث طولانی است که و چندین سال طول خواهد کشید. فقط پیشنهادی که دارم اینه که از این صفحه حمایت کنید، این رو برای دوستاتون معرفی کنید چون ما بتونیم این راه رو ادامه بدیم و در آینده بیشتر به این مباحث خواهیم پرداخت. ممنون از حضورتون. اگر هر نظری، حرفی، روایتی هست خیلی خوشحال میشم با من در میون گذارید، چه به صورت کامنت اینجا چه به صورت فرستادن ایمیل که آدرس ایمیل هم در اول کانال این یوتیوب هست. اگر سوالا بسیار زیاد شد حتما من در یه ویدیو جداگانه میام به تمام سوالا پاسخ میدم و اگر در حد کلیاتی باشه که در آخر ویدیوهایی که در مورد ساختمان ها درست میکنم یا میخوام بازنشر کنم آخرش یه بخشی کم چند دقیقه رو اختصاص میدم به سوالا. ممنون از حمایتتون و ممنون. میبینمتون در ویدیو بعدی. بدرود.